سلام دوستای عزیزم، امیدوارم مثل همیشه حالتون خوب باشه و از زندگیتون لذت ببرید. تو این ویدیو میخوام یکی از پاتوقای شلوغ تهرانی‌ها رو بهتون نشون بدم. امروز جمعه 19 خرداده و ساعت حدود 8 شبه. تو این ویدیو اول به گذر گردشگری پارک آب آتش میریم و بعد بخشایی از پل طبیعت رو با هم میبینیم و قدم میزنیم. دوستای عزیزم ممنون میشم اگه با لایک ویدیو و سابسکرایب چنل از من حمایت کنید. از همتون ممنونم که همراه من هستید. اینجا شهر بازی و استریت فوده و در کنارش هم بازارچه سنتی دائمی قرار داره که روزای قبل بهتون معرفی کردم. لینکش رو توی دیسکریپشن میذارم که اگه دوست داشتید مجدد تماشا کنید. گذر گردشگری آب آتش اولین بازار شبانه تهرانه که توی ضلع غربی پارک آب آتش قرار داره. حدود 4000 متر مربع مساحت داره و شبها پر از جمعیته. اینجا میتونید انواع فست فودها، غذاهای سوخاری و ساندویچ ها رو سفارش بدید. در کنارش هم نوشیدنیای مختلفی مثل چای، قهوه و انواع شربت ها عرضه میشه که میتونید با شیرینیای سنتی ایرانی میل کنید.
geride ببین geride چیه بستنی سنتی و فالوده شیرازی هم یکی از بهترین چیزاییه که میتونید تو هوای گرم تهران بخورید و لذت ببرید. این ذرت‌ها هم یکی از خوراکی‌های محبوب ایرانیاست که روی گرمای زغال سرخ میکنن و با سس‌های مختلف میخورن. اینجا پل طبیعته، یکی از جاذبه‌های توریستی تهران که با طراحی جذابش تونست سال 2016 برنده جایزه بین‌المللی معماری بشه. این پل 3 طبقه داره و نورپردازی فوق‌العاده جذابی توی شب داره. پل طبیعت 300 متر طول داره و بزرگترین پل غیر خودرویی خاورمیانه محسوب میشه. اطراف اینجا اماکن گردشگری زیادی قرار داره که روزای آینده حتما بهتون نشون میدم. مهدی نیومد.
دوستای عزیزم، ممنون که تا این لحظه ویدیو رو تماشا کردید. لطفاً نظرتون رو در مورد ویدیو بنویسید و ممنون میشم اگه با لایک ویدیو و سابسکرایب چنل از من حمایت کنید. تا ویدیوی بعدی مراقب خودتون باشید و امیدوارم از زندگیتون لذت ببرید.